رکوع و سجود و عبادت و بندگی تو مشغولن، چه از انسانها و چه از فرشتگان و چه از مخلوقاتی که خودت میدانید و ما نمیدانیم و در علم ما نیست پروردگارا. اما این صحبت این جمع هست که میگویند ما جز تو ربی دیگر نداریم. پروردگارا همه به در خانه تو رو آوردن، این جمع را ناامید بر مگردان. پروردگارا اینها از برکت این مهمان عزیزی است که شما فرستادید به سوی بندگانت. یک بار دیگه به بندگانت فرصت دادید که خودشان را دریابند، اون هم در آخر زمان که فتنه و فساد و بی ایمانی و بی تقوایی و ظلم و فساد بر دنیا خیمه افکنده. پروردگارا این مشعل هدایت و نوری که به رمضان دادید که دنیای تاریک را که این همه ظلم و فساد در بر دارد بدرخشاند. پروردگارا از این نور دلهای ما و افکار ما و جان ما و درون و بیرون ما را و خواهر و برادر ما و دوستان ما و خواهر و برادر مسلمان ما و خواهر و برادر انسان ما را منور بگردان. پروردگارا همه این جمع امیدوارانه در خانه ربی کریم، ربی بزرگوار، سخاوتمند، تواب، ستار، غنی، رحیم، رحمان، ودود، تواب آمدن. پروردگارا این جمع را ناامید بر مگردان و خدا امثال این خیرین عزیز رو روز به روز افزایش بده که جامعه ما احساس کمبود نکنه، خلاها رو پر بکنیم با کمک همدیگه. و یک صحبتی که این عزیزمون داشتن رابطه با کار خیر، میگو من از چند روز فکر میکنم این کار خیر، تحلیل کردم پیش خودم، فکر کردم که جاده اتوبانه که دستانداز نداره کار خیر، فقط هر کسی میتونه گاز بده و سبقت بگیره، اصلا دستانداز نداره. این تعبیر تحلیل خیلی جالبیه در رابطه با کار خیر، یعنی دیگه جاده اتوبان دستانداز نداره، کار خیر هر چه بیشتر ارفاق بکنید، با سرعت بگازونید، بتونید سبقت بگیرید و اگر تو سبقت نگرفتی دیگری سبقت میگیره. دست هم دیگه بفشارید به دو طرفتون، البته یه لبخندم بزنید خواهرام این قسمت، و انشالله با صفا و صمیمیت امروزمون رو سپری کردیم. از خدا میخواد که امشبمون انشالله تا صبح با خوبی سپری بشه. ما بیرتون نمیکنیم، میتونید بشینید تو. دوستم دارید برید مسجد، برید مسجد. اگه ماشین میاد میرید، فکر نمی کنم دیگه، معمولا برای نماز تراویح دیگه. اگه هر کسی کار داره، دوست داره مسجد خاصی بره، برنامه خاصی داره، دیگه از الان در اختیار خودتون. جزاکم الله، موفق باشید. 5 رکن قرار داده که معروف به ارکان اسلام. در رأس همه شهادتین، بعد از شهادتین اقامه نماز و بعد روزه رمضان و بعد پرداخت زکات و حج خانه خدا برای کسی که استطاعت مالی و بدنی داشته باشد. این 5 رکن ارکان ظاهری اسلام هستند. هر کسی این 5 تا داره در ظاهر قضیه مسلمان است، اما اینکه خداوند این اعمال رو ازش قبول میکنه برمیگرده به نیتش، با چه نیتی این اعمال رو انجام میده. و اعمال اسلام بر ظاهر هست، باطن به خداست. حق نداریم در باطن کسی تفتیش بکنیم، بلکه چیزی که
لازم هست همدیگر را به اخلاص و طهارت درون و پاکی دل و حسن نیت تشویق بکنیم و ترغیب بکنیم. اما کسی که این 5 رکن رو انجام بده از ظاهر قضیه مسلمان است و معصوم الدم و محفوظ الدم. در ممالک اسلامی به او امنیت داده میشه. خب شهادتین، مشخص است از کلمه شهادتین که انسان باید چیزی را گواهی بدهد و در گواهی دادن حتما باید آگاهی مسبق باشد، اطلاع و آگاهی کامل از واقعه و جریان مسبوق باشد، یعنی سبقت بگیرد. یعنی انسان بر چیزی که نمیداند و اطلاع ندارد نباید شهادت بده. یه نفر میاد میگه من میخوام به نفع فلانی شهادت بدم، قاضی ازش میپرسه تو در جریان قضیه اونها هستید، اطلاع دارید، میدونید؟ شهادتین به اسلام هم همینه، این که شما بخواهید شهاده بدید که خدای واحده، معبودی به حق جز او نیست و پیامبر صلی الله علیه وسلم فرستاده بر حق خداست، صادق المصدوقه، حتما باید با اطلاع و علم کامل باشه، وگرنه گواهی تو گواهی ناقص. چطوری کسی که عظمت خدا رو نمیدونه، خدا رو نشناخته، نتیجهش همین غصا میشه، همین انبوه جمعیتی که دشمن در قلبشون خیمه زده. این گواهی دادن بر یا گواهی دادن بر واقعیت ها نیست. یکی از صفات بارز مؤمنین السائحون هست در سوره توبه آیه 112: التائبون العابدون الحامدون السائحون الراکعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنکر و بشر المؤمنین. خداوند 9 تا صفت رو برای مؤمنین در سوره توبه آیه 112 شمرده. صفت 4 السائحون، سیر و سیاحت فکری که تبدیل به معرفت و شناخت در مقابل عظمت خدا می شود. بعد از سائحون گفته الراکعون الساجدون، یعنی رکوع و سجود بعد از رکوع و سجود فکری می آید و این فکر است که با تفکر و اندیشه و نگاه کردن در عظمت خدا به اطلاع کامل می رسد. میدان تفکر 2 تا، سوم نیست. میدان تفکر آفاق و انفس، سنوریهم آیاتنا فی الآفاق و فی انفسهم حتی یتبین لهم انه الحق. اما ذات خدا میدان تفکر نیست. اگر کسی در ذات خدا فکر بکنه دچار شک میشه. 3 تا میدان، 2 تا باز گذاشته شده برای تفکر، یکی ممنوع. خدا را با قدرت بشناس. بعد از اینکه انسان نگاه کرد، فکر کرد، این نگاه و تفکر تبدیل به معرفت شد و معرفت تبدیل به اعتقاد و باور شد و اعتقاد و باور تبدیل به اعلان شد. حالا میگه اشهد ان لا اله الا الله. تا قبل از اینکه شهاده بدید چند تا مرحله باید طی بکنید. اول نگاه عاقلانه، هدفمندانه، خردمندانه، متدبرانه نگاه. بعد از نگاه فکر، بعد از فکر معرفت و شناخت، بعد از معرفت و شناخت باور درونی و بعد از باور درونی و یقین اعلام این باور به جهانیان.
بعد از اینکه اعلام کردید اشهد ان لا اله الا الله، حالا این اعلامو با همه برنامه هایی که اون معبود داره که تو پذیرفتید بندگی میکنید. میگن یک عربی در جاهلیت آمد بتش را کنار خانه خدا پرستش کند. اول صبح بود، وقتی رفت به طرف بتش، جو بیابون بوده، دید که سر و کله بتش مبلوله، خیسه. نگاه کرد بارندگی که نشده، این طرف اون طرف، دید که معذرت میخوام یه روباهی داره میره. یقین دانست که این روباه تبول کرده بر سر معبودش و خداش. خیلی دلش به حال خودش سوخت که خدایا من تا الان چی میپرستیدم؟ و این بیت شعر رو گفت، همونجا سرود ارتجالی: عرب یبول الثعلبان برأسه لقد هان من بالت علیه الثعالب. خدایی که روبا بیاد بر سر او تبول بکند چقدر خدای ذلیلی است. من نمیفهمیدم، سالهای سال اسیرش بودم چون که قوم من میپرستیدن و چقدر من ذلیل یک ذلیل تر از خودم شدم که نتونه حرکت روبا و دفع بکنه که بر سرش تبول بکنه. بعد نگاه کن از کجا اون باور و تفکر جرقه زد. فکرش فعال شد و معنای واقعی زندگیشو پیدا کرد. وقتی پیدا کرد و فکرش فعال شد، این خدای ساختگی پوشالیشو بلند کرد، زد به زمین، دو نصف کرد، گفت من همچین خدایی نمیخوام و راهشو پیدا کرد به سوی خدای حق. تو میخوای گواهی بدی اشهد و یک بدوی و صحرانشین دیگه خیلی راحت میگه که البعیرة تدل علی البعیر. میگه وقتی در بیابان میری مدفوع شتر دلالت بر وجود شتر میده. به همین راحتی. فکر دیگه، این آثار یه شتری که از اینجا رد شده. و بعد میگه که آثار سیر و قدم دلالت بر سائر میده. شخصی اینجا سائر بوده و رد شده، مسیر رو طی کرده. بعد خودش میگه درسم نخونده. فعال شدن فکر کاری به درس خوندن نداره. درس خوندن معلومات و اطلاعاتت اضافه میکنه، نه فکرتو. درس خوندن اطلاعات تو، هر علمی بخونی به اطلاعات افزوده میشه، سبب تقویت ایمانت میشه. ولی چیزی که فکر رو تقویت میکنه تمرین فکر کردنه، فعال کردن فکره. از کنار این مخلوقات مملو از عجائب بی تفاوت نگذرید. و امروز رسیدن به عظمت خدا در مخلوقات خدا از هر زمانی آسان تره. برید جزیره های مرجانی طراز اول دنیا رو در مالدیو ببینید. کشور مالدیو یا مالدیو چند تا نقطه تو اقیانوس هنده. یک کشور 350,000 نفری، همه شافعی مذهبن. رئیس جمهورشون هم فارغ التحصیل دانشگاه الازهره. بزرگترین منبع درآمدشون توریستیه. زیباترین جلوه های هنری خداوند در زیر آب تو این جزیره هست. امروز جلوه های هنرنمایی و عظمت خداوند زیر آب راحت میشه با $100 رفت تو آکواریوم، رفت پایین، یک تونل 1 کیلومتری 500 متری برید تو زیر آب.
تماشا کن، فقط بگو سبحان الله، سبحان ربی العظیم، ما اعظمک. تو چقدر بزرگی که این همه مخلوقات پیچیده و ظریف و متنوع و رنگارنگ و آفریدید و برای هر کدوم حد و مرزی قرار دادید، میدانی دادید. امروز انسان اونقدر پیشرفته شده چون فکرشو فعال کرده که بهتر از ماهی شنا میکنه. اصلا شنا کردن کار ماهیست، ولی انسان طولانیتر و سریعتر و قویتر از ماهی شنا میکنه. بهتر و قویتر و بلندتر از پرنده که کارش پرواز کردنه پرواز میکنه. شما دیدید پرنده‌ای 30,000 پا پرواز بکنه؟ اصلا منجمد میشه. اگه یه شکافی تو هواپیما ایجاد بشه، افرادی که داخل هواپیما تو 30,000 پا یخ میزنن. پرنده یه مقداری که رفت، دیدی این انسان چیه؟ راه رفتن کرمه ها و مارها رو بهتر از خودشون راه میره. راه رفتن حیوانات تیزرو، دیدن انسان قدرتش حتی از دیدن عقاب و دیدن جغد، میگن جغد در شب 60 کیلومتر میبینه. یه موشی، یک خرگوش وحشی که همرنگ خاکه تکون بخوره اشعه داره زوم میکنه روش، ولی انسان از همه اینها بهتر میبینه، بهتر راه اینا رو چه و کارشون رو انجام میده، ولی راه خودش گم کرده. با این وجود نمیگه اشهد ان لا اله الا الله. حالا خیلی دیگه مادر بزرگش رو دوست داشته باشه، ازش خواهش بکنه پسرم بگو اشهد ان لا اله الا الله، میگه باشه به خاطر تو میگم، به خاطر مادر بزرگشه که دوست داره نماز بخونه، به خاطر پدر بزرگش. پی میبریم از این قضایا که برای شهاده دادن تنها علمم کافی نیست، بلکه توفیق لازمه. بعد همین بدوی صحرانشین میگه که والسماء ذات ابراج والارض ذات فجاج والبحار ذات امواج افلا يدل على الواحد القهار. وقتی مدفوع شتر دلالت بر شتر میده، به این سادگی آسمانی با این همه ابراج و منازل، اقیانوس‌هایی با این همه امواج پرتلاطم، زمین با این همه فراز و نشیبهاش و فجاجش، آیا دلالت در واحد قهار نمیده؟ ولی وقتی این فکر تعطیل میشه، پروفسور هم مشروب میخوره، پزشک هم سیگار میکشه، پس هدایت توفیقی هم هست. باید توفیق هدایت آدم پیدا بکنه. نه هر انسانهایی که تعریف خوبی میکنن، تعریف سلامتی میکنن سالمن. خیلی پزشکا تعریف سلامتی میکنن، سرنگهای سلامتی رو تزریق میکنن به انسانها، ولی خودشون سیگار تو دهنشونه. پس خوب شدن توفیق میخواهد، اما صحبت خوب کردن توفیق نمیخواد. خداوند درباره منافقین هم گفته این یقولوا اذا رأیتهم تعجبک اجسامهم و این یقولوا تسمع لقولهم. درباره منافقین میگه اگر نگاهشون بکنی خوشت میاد، اگر صحبت بکنن طوری شیفتت و جذبت میکنن که انهم خشب مسنده، مثل تخته های خشک تو خالی که تکیه داده شده. پس اشهد ان لا اله الا الله گفتن
امروز خیلی علمی و در دسترس همه. ما میخواستیم بریم نمایشگاه کتاب، پسرم گفت بابا برای من این اطلس هست، اطلس طبیعت، برای من این بخر، من میخوام درباره طبیعت بدونم. بچه ابتدایی، بابا میری نمایشگاه، برای ما این کتابا رو بخر، میخوام درباره اسرار طبیعت. بعد از مدت خالی سری کتاب خریدیم، حالا میگه کتاب درباره نجوم برای من بخر. حیوانات و مخلوقات زمینی، حالا میگه درباره نجوم. مسائل همه موجودات، انسان با عقلش، با تفکرش، با علمش، با قدرتش آمده چه؟ به رشته تحریر و تصویر در آورده. اما مخلوقات دیگه تو حسشون و حواسشون خیلی قوی تر از انسانه. انسان با عقلش همه چی رو مسخر و رام کرده، ولی حس برتر حیوانات دارن. حس بویایی 1 میلیون برابر انسانه. به همین منظور از سگ‌ها استفاده میکنن برای کشف جرایم. بو میکشه، شامش خیلی قوی است. پس انسان با تفکرشه که خلیفه خدا شده و جانشین خدا شده. این چه نعمت بزرگی و کجا خدا قرار داده. اصلا تو ترکیب عقلت اگه نگاه بکنی، اگر خداوند عقل رو پا قرار میداد چی میشد؟ با سنگ و خار و سیخ و شن و تپه و خار و خاشاک در حال تصادم بود. ولی عقل اینجاست، خار تو پات بره هیچ. بالا قرار داده تو این صندوق، دورش هم یه غلاف قوی، بعد مو هم گذاشته که آفتاب نزنه. چرا انسان فکر نمیکنه؟ فکر میکنید که دین محمد دین ملاییه؟ سرت بنداز پایین مثل میش، باور بکنید میش از خیلی انسانها هم باهوشتره. شما اگر دقت بکنید به میش و حیوانات، وقتی که بهار میشه و زمین سرسبز میشه، خوب دقت بکنید به میش، دقت نمیکنید. وقتی که سرشو پایین بکنه که میکنه که علف بخوره، اول چی کار میکنه؟ چون بعضی بوته ها سمی هستن، محال قیچی بکنه. اون میدونه چه بوته هایی رو قیچی بکنه. شرف انسان به قدرت تفکرشه. اسلام دین ملایی و دین من درآوردی و دین بدون تفکر نیست. 3 سلطان در انسان حاکمه، قدرت داره. هر انسانی 3 سلطان برش حکومت میکنه. 1 سلطان عاطفه و احساسات. انسان بی عاطفه یعنی هیچ. ولی اگر که زمام انسان دست عاطفش باشه، بدبخت شد. بعد داریم سلطان عقل. حتی اگر زمام انسان هم دست عقلش بشه، بدبخت میشه. بعد داریم سلطان شرع و دین. عاطفه ما باید آمیخته به تعقل باشه و تعقل ما باید آمیخته به دین باشه. و فوق کل ذی علم علیم. عقل کل اللهه. پس زمانی ما شهاده میدیم به اسلام، شهادتین به الله، که مسبوق به علم باشه. اشهد ان لا اله الا الله. با علم اون مراحل رو باید طی بکنید و بعد از این که مراحل رو طی کردید، باورها تو اعلام بکنید. حالا که به یقین رسیدی که خدایی جز خدای برحق نیست، با همه اوصاف عظمت، حالا اعلام میکنید تا بشریت بداند و همه مخلوقات بداند که تو عبد کی هستید و بنده کی هستید.
اینجاست که میگه اشهد ان لا اله الا الله. اگر تو دلت بگید بعد از شناخت اسلامت قبول نیست، باید فریاد بزنید تا همه بدونن که تو چه کاره هستید، تو ملک کی هستید، تو معبودت کیه، عبد کی هستید. و اشهد ان محمد رسول الله. آیا محمد رو با صفات عظمت شناختیم یا مادر بزرگ خواهش کرده که محمد آدم خوبی بوده، حالا پیغمبر بوده، شما قبولش بکنید، باور بکنید. نه خدا میخواد تو اینطوری خدا رو قبول بکنید و نه پیغمبر میخواد صلی الله علیه و سلم تو اینطوری پیغمبر رو قبول بکنید، چون مادر بزرگت ازت خواهش کرده یا مادرت ازت خواهش کرده. اگر اینطوری بود که همه آیات قرآن، خصوصا آیات مکی قرآن، تو 13 سال با کلمه شعور و تفکر و تدبر ختم شده. همه آیات مکی قرآن در طول 13 سال، یعنی بزرگترین خدمتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم به عرب جاهلیت صدر اسلام کرد در قریش و در مکه، این که قدرت تفکر اونها رو فعال کرد. بس یعنی تو 13 سال نه بهشون گفت نماز بخونید، فایده نداره نمازی که فکر نباشه، نه بهشون گفت نماز بخونید، نه بهشون گفت روزه بگیرید، نه بهشون گفت خم بشید، نه بهشون راست بشید، هیچ. فقط گفت فکر کنید. یعنی بزرگترین خدمت به اونها کرد. وقتی که فکرشون فعال کرد، خودش رفت بیرون، با پای برهنه دنبالش افتادن، مال و اموالشون رو رها کردن. قریش آمد مال و اموال رو مصادره کرد، اصلا با پای برهنه گفتن هیچی نمیخواد، کسی که عقل داره کفشش پیدا میشه. کسی که فکرش فعال شد تن برهنش پوشیده خواهد شد. و ظرف 10 سال دولتی رو پایه‌ریزی کرد با همون پابرهنگانی که اموالشون رو مصادره کردن، ولی سرمایه‌ای به اسم فکر به دست آوردن. بعد رفت همون مکه رو فتح کرد. یعنی در خلال 8 سال، فتح مکه سال 8 هجری بوده، تو 8 سال یه لشکر 10,000 نفری آماده برای مرگ، اما خواهان صلح، آماده برای جنگ با خویشاوندانشون. خوب دقت بکنید، با اهل محلشون با اهل مکه. پیامبر سال 8 هجری برگشت با 10,000 نفر، ولی به تنهایی رفت، 2 نفر بودن رفتن. فکر آدم وقتی فعال میشه اینطوری میشه.